السلام علیکم دامنای عزیز. بسیاری دخترها از حساب تلفن‌های دستی بی‌راحه شدند. نصیحت کنید تا که برادر و پدران اونها همراه شما نماز میخوانند و به اونها خریدن ندهند. درست گپی، خیلی با مورد، خیلی با معنی که دخترهای جوان اگر شما ببینید در کوچه ها، اکثریت همونها بیچاره در گوش ها تلفن فقط و فقط صحبت به عاشقای خود دارند. کم از جوان دختری که مقصد گویم تلفنی که برای او داده می شود، او تلفن مقصد با یگان کارهای تعجیلی که برای خانه باشد یا برای مثال با پدر و مادر صحبت داشته باشد، کم از اون دخترهایی که فقط در این راه صرف کنند. و این خاطر پدرای عزیز، دادرای عزیز، یگانه چیزی که امروز بله خواهرای ما در خطر دارند، بچهای ما در خطر دارند، همین تلفن است. من نمیگویم که این تلفن مثال تلفن داشتن نادرست باشد، نه، این خیلی خوبی دارد، خیلی پیشروی است، ما پیشروی ها را دستگیری میکنیم. لیکن امروز برای دخترهای جوان الله که گویم که فقط و فقط تلفن کردن، با مردهای بیگانه صحبت کردن، با مردهای بیگانه جای ملاقات معین کردن، بغیر همین زیان دیگر چیزی آوردگی نیست. برای این پدرای عزیز، دادرای عزیز، اگر شما خواهید که دخترای شما از یک راهی باز نادرست اگر گردن، اونا را صاحب تلفن نکنید، در دستشان تلفن ندهید. حتی جناب عالی را ببینید برای مکتب بچه ها تا تمام کردن مکتب دادن تلفن در مکتب ها را اجازت نداده بودند، داشتن ماشین در مکتب ها هم اجازت نداده بودند. لیکن این روز متاسفانه معلمان میتونن بچه ها را در مسجد میبینن، لیکن تلفن ها را در دستشان نمیبینن. 4 بچه اگر مسجد بیاید بعد درس، حالا که قانون اجازت میدهد که جوان پسر آمده نماز در مسجد خواند بعد مکتب، ما در حالت مکتب جانبدار نیستیم، اونم میبیند، اون از زیر تنقیب قرار میدهد. لیکن تلفن هایی که سفارشی گویم سرور دولت او را نمیبیند، یا لباسی که او جوان دختر تماما بی‌معنی کرده است، افلاس کرده است، او لباس او را نمیبیند. برای همین برادر عزیز، ما هم جانب، ما هم معلم مثل تو، برای همین شما هم جانب خوبی ها را هم نظر کنین، هر چیزی که به فایده باشد نظر کنین، ما هم جانب دار. لیکن چیزی که فرمان است، چیزی که امروز ویران کننده است، اونش دم غمخور باشید. برای همین نکنین دادر عزیز، نخرین، در دست دختراتان تلفن ها را نتین. بگذار صاحب شوهر شود، شوهرش بعد که خرید همون شوهرش میداند، همون زنت خودش میخرش نمیخرش کاری او دیگر. لیکن در حالتهایی که تا مکتب تمام کردن شما یقین دانید که یک چیزی دادین که دختر خودتان به دست خودتان بی‌راحه میکنید.